سوال متعدل چیزهایی که در مورد اسلام ضعیف در شده است یا اینکه بسیاری از غیر مسلمانان میگویند شما مسلمانان حیوانات را میخورید و مانند آنها رفتار میکنید به طریق وحشیانه. شما ماهی، گوشت، گوسفند و غیره را میخورید و مانند حیوانات به شیوه وحشیانه رفتار میکنید. و من باید با آنها موافق باشم چون که علم به ما میگوید که آنچه میخورید به رفتار شما تاثیر میگذارد. من با آنها موافقم که آنچه میخورید به رفتار شما تاثیر میگذارد و به همین دلیل خوردن حیوانات وحشی و درنده بر ما مسلمانان حرام است. مانند ببر، پلنگ، شیر که شکارچی هستند. ما فقط مجاز به خوردن حیوانات صلح‌جو مانند گاو، بز و گوسفند هستیم، زیرا ما صلح را دوست داریم. همه آنها حیوانات صلح‌جو هستند. ما مجاز به خوردن حیوانات صلح آمیز هستیم. قرآن در سوره اعراف آیت 157 می فرماید: ای محمد، امر کن به معروف و نهی کن از منکر و نیکی ها را بر آنان حلال و از منکرات آنها را باز دار. خداوند همچنان در سوره بعدی این پیام را تکرار می کند و می گوید هر چی پیامبر به شما داد آن را بگیرید و هر چی شما را نهی کرد از آن بپرهیزید. پس ما مسلمانان از هر چیزی که خدا و رسولش نهی کرده اند دوری می کنیم. در بخاری، مسلم و ابن ماجه احادیث فراوانی وجود دارد که از ممنوعیت خوردن چنین حیوانات وحشی صحبت می کند. در صحیح مسلم در کتاب صید و قربانی آمده است. شماره حدیث 4752. همچنین در مسند ابن ماجه باب 13 حدیث 3232 و 3234 انواع غذاهایی که رسول خدا از آنها نهی کرده است، از جمله هر حیوان وحشی دارنده دندانهای نیشدار چون شیر، ببر، گربه، سگ، گرگ و کفتار همه حرام است. برخی از جمندگان مانند موش، موش صحرایی و خرگوش که پنجه دارند، برخی از خزندگان مانند مارها و کروکودیل‌ها همگی ممنوع هستند. رسول خدا هر پرنده‌ای را که پنجه دارد نهی کرده، مانند عقاب، شاهین، کلاغ، جغد و همه حرام هستند.